سلام و درود بیننده عزیز. برنامه خبری و تحلیلی اخبار آزادی را از استودیوی رادیو آزادی از شهر پراگ من مومین احمدی تقدیم میکنم. امروز 27 اوگوست است. نگاه به سرخط خبرهای روز. پدر محبوس تاجیک که در یک زندان روسیه به گروگانگیری متهم و کشته شد به فرضیه مقامات روس باور ندارد. این فرزند ششمم بود، 7 دورم، 7-6 کردیم. مقامات در جنوب تاجیکستان مردی را که 2 برادر نابینا را فریب داده ماشینشان را ربوده است در جستجو قرار دادند. گفتن یافتیمش ما میریم همون را میبرداریمش. همین رفتگی شد تا همین روزا، این همین روزا دیگر یک گپ گفتگی نیست. سال نو تحصیل و مشکل کهنه. مهاجران در روسیه نگرانند که فرزندانشان را به مکتب راه نمیدهند. وقتی به مکتب عریضه میدهی یک روز نگذشته پاسخی رد می آید. برنامه را با واکنش نزدیکان دوزاده تاجیکستان که در زندان نظامش سنگین شهر سورویکینی ولایت ولگاگراد روسیه به گروگانگیری متهم شدند آغاز میکنیم. نزدیکان آنها در تاجیکستان به فرضیه مقامات روس که گویا آنها پیرو گروه های تندرو بودند و دست به گروگانگیری زدند باور ندارند. همکاران ما به سراغ پیوندان آنها رفتند. تفصیلات بیشتر در گزارش علیشیر ظریفی و امیر ایسایف. این فرزند ششمم بود، 7 دورم، 7-6 کردیم. گفتم 7 من 6 شد، خانه کردن در سوزد، هم خطا افتاد. تمام دیگه چیکار کنم؟ دستی منی هنه یک کمبغلی باید چی میوه؟ هیچی نی. این خانواده 4 روز باز ماتم دارد. نوروزی رستمجان جوانی که در زندان ولگوگراد کشته شد 3 روز پیش از حادثه با خانواده‌اش در دوشنبه صحبت داشته است. که میتونست تلفن یا اوجا میافته تلفن میکرد که هممون فقط نصیحت آخر اون گپی که خطیم مثال میگه در مسئله فقط میگفت که یا زن بیوی مانده من میام زن میگیرم مقصد یگان اینستیتوت منم داخل میشم. پدر باور ندارد که فرزندش افراطی شده چنین کاری کرده است. میگوید پسرش مذهبی نیز نبود. دمی 18 ساله خیس رسیه برای انا مهنت کردن برای یک وای کردن انا خیس رفت یک بچه عجیبی بود. انا دیگه نمیدونم حوزی ما در ایجیم و یا در درونی 4 دیوار ما چی گفته میتونیم که چی گپ در او درون گذشته است. به نظر او نوروز را در زندان عذاب و عقوبت دادند. کامیر دامینی دست پوش لرزیده است خیل و مجبور خرگیان کودک کادرو خودش به معلومه کو میخواد چی بگیم. به قول پدر مقامات روسیه 1 سال پیش از پسرش خواستند که به جنگ اوکراین رود. پدر به او هشدار داده است که این کار را نکند. مقامات روسیه تا حال به آنها چیزی نگفتند. نوروزی رستمجان 23 سال داشته سال 2019 برای کار به روسیه رفته است. در آنجا با گناه دست داشتن در قاچاق مواد مخدر 7 سال زندانیش کردند. اهل عائله میگویند که تا زمانی بازداشت ماشین میشست و در انبار کار میکرد. پدر نوروز در گذشته همچون هنرپیشه تئاتر از جمله در تئاتر لاوتی کار میکرده است و فعلا در بخش تامینات خوراک عمومی در حکومت ناحیه فردوسی فعالیت دارد. خبرنگاران رادیوی آزادی خانواده نظیرجان تاشوف جوانی دیگر از تورسونزاده را که در زندان ولگوگراد کشته شد پیدا نکردند. مقامات شهر تورسونزاده درباره شخصیت نظیرجان تاشوف یا قضیه گروگانگیری او در صحبت با رادیوی آزادی هیچ معلوماتی ندادند. یکی از پیوندانی که در شهر تورسونزاده به سر میبرد در صحبت بدون ثبت با رادیوی آزادی گفت که نظیرجان سال 2019 خانه‌دار می شود و بعد آن به مهاجرت مهنتی به روسیه می رود و بعد 2 سال از همسرش جدا شده حاصل زندگی مشترک آنها یک دخترچه خردسال بوده است که فعلا همراه همسرش در شهر مسکو زندگی می کند. نظیرجان نیز به گناه فروش مواد مخدر به 8.5 سال زندان محکوم شده است. با گفته مقامات روسیه در گروگانگیری روز 23 اوگوست در شهر سورویکینی ولایت ولگوگراد 2 شهروند ازبکستان هم شرکت داشتند. 4 مرد در نوارها خود را مجاهد گروه تندرو دولت اسلامی یا داعش نامیده در زندان 12 نفر از جمله 8 مأمور زندان را گروگان گرفتند. هر 4 نفر در عملیات نیروهای امنیتی کشته شدند. 4 زندانبان نیز جان دادند. مقامات در جنوبی تاجیکستان مردی را که به فریب 2 جوان نابینا گمانبر است در داخل و بیرون از کشور جستجو دارند.
این مرد ماشین دو برادر نابینا را گرفته بیش از $5,000 رشون را نپرداخته است. حالا دیگر نه از ماشین خبر است و نه از مردی که با بهانه خریدن آن را ربوده است. محمود جان رحمتزاده در این باره گزارش دارد. دادستان ناحیه همدانی خبر داد که رباینده ماشین دو برادر نابینا زیر پیگردی بین المللی است. این شخص امید کمالوف ساکن 39 ساله واسه ماشین را برده و 56,000 سومانی پول آن را به نابینایان داده است. واقعه 3 سال پیش زمانی روی داد که خانواده کنجایف‌ها ماشین را به امید کمالوف فروختند. کمالوف با دادن 6,000 سومانی و با وعده آوردن باقی مانده پول ماشین را برده است. از آن وقت گرفته امید کمالوف پنهان است و از همین سبب او را میکوبند. پرونده جنایتی آغاز شده شخص از تفتیشات پیش تحقیق شده در جستجوی رسمی بین المللی قرار دارد. رادیوی آزادی ماه ایول از این حادثه گزارش داده بود. بعد این گزارش کارمندان میلیسا به سراغ میر کنجایف آمدند. رفتی قضیه را پرسان شده عکس امید کمالوف را هم به آنها نشان داده‌اند. این خانواده میگوید که در اول خرسند شدند که حق به حقدار میرسد. او میگوید که خاموشی طولانی میلیساها حالا آنها را ناامید کرده است. امروز شما در اخبار آزادی دادین سرش هم لیسا اومدن مرا بردن در بیرون پرسیدن گفتم نمیادم و دیگه گپ زیاد نزدن گفتن یافتیمش ما میریم همراه میورداریمش. همین رفتگی شد تا همین روزا این نمیروزه ولی یگون کس نه دیگه یگون گپ گفتگی نیست. خانواده کنجایف‌ها چند روزی پیش آگاه شدند که امید کمالوف زیر پیگردی بین المللی است. این خبر را کارمندان میلیسا به ولی جان میر رساندند. ولی جان میر معیوب گروه اول بوده ماشین به نام او و برادرش ثبت شده بوده است. وی میگوید سردار ریاست کارهای داخلی ولایت ختلان برای پیدا کردن ماشین دستور داد. تلفن کردم گفتم که خیر در جستجوی در روز که جستجوی دادگیمش خیلی وقت شما عریضه را دادگی جداد میکنین که امو کای کی امو آدم بیاوان بتن. حالا میر کنجایف برای گذراندن روزی فرزندان اوستایی میکند. این اوستاخانه را در مرکز ناحیه همدانی اجاره گرفته است. او میگوید که ولیجان خورشید نفقه ناچیز میگیرد، باید آنها را خوراند. همسران ولیجان خورشید هم مثل خودشان نابینا است. با گفته میر او روزگاری 4 معیوب را پیش میبرد. ولیجان هم بعد تویش تا حال از سر نفقه‌اش قرض بانک میدهد. آنها ماشین را برای آن فروخته بودند که خرج عروسی را پردازند. حالا خانواده کنجایف‌ها از ساکنان خواهش دارند که در پیدا کردن امید کمالوف کمکشان کند. با گفته آنها با گرفتن پول ماشین قرض بانک را خواهند کند و روزگاری 4 معیوب خانه‌شان را بهتر خواهند کرد. این آرزویی است که میر کنجایف 3 سال باز آن را انتظار است و میگوید که تا حق به حقدار نرسد از شکایتش دست نخواهد کشید. محمود جان رحمتزاده، آزادی، ناحیه همدانی. برنامه را با خبری بین المللی ادامه می‌دهیم. در بلوچستان پاکستان در حمله جدایی طلبان بلوچ 73 نفر کشته شده است. روز 26 آگوست جدایی طلبان بلوچ به اداره‌های پلیس، راه‌های آهن و ماشینگرد حمله کردند و با نیروهای امنیتی درگیر شدند. جدایی طلبان بلوچ میگویند حکومت حق بلوچ‌ها را نادیده میگیرد و با آنها ظلم میکند. حمله خود را پاسخ به بیرحمی‌های حکومت گفتند. همکارم کیومرث سیاتا گزارشی خبرگزاری رویترز را پیشکش می‌کند. حکومت پاکستان از حمله خونین گروه جدایی طلبان بلوچ خبر داد که گفته می شود روز دوشنبه اتفاق افتاده است. این بزرگترین حمله جدایی طلبان بلوچ در چند سال اخیر بود که هدفشان جدا کردن ولایت بلوچستان از پاکستان است. بلوچستان در جنوب غرب پاکستان منطقه غنی از ثروت‌های طبیعی جایگیر است که اکثر کانهای آن را چین کارکرد می‌کند. محسن نقوی وزیر کارهای داخلی پاکستان هدف حمله را ایجاد بی‌نظمی در کشور نامید.
ما خوب می‌دانیم که پشت حمله کیست و چه هدف دارد. چون این حمله ها نقشه خوب اندیشیده شده هستند که در یک روز عملی می‌شوند. این را حمله به خود می‌دانیم. تصمیم رهبریت این است که با تمام توانایی به آن پاسخ بدهیم. نظامیان پاکستانی گفتند که در حمله به قطارها و اتوبوس‌ها 14 سرباز و 21 جنگجو کشته شده است. مقامات بلوچستان خبر دادند که 40 تن از ساکنان محلی نیز جان باختند. ارتش آزادی بخش بلوچ گفته است حمله کاری آنها بود. این گروه ادعا کرده است که پیامدهای حمله‌اش بیشتر از آن است که حکومت میگوید. شهباز شریف سروزیر پاکستان وعده انتقام داد و گفت که حملگران در نزد قانون جواب میدهند. گزارش دیگر داریم از زندگی مهاجران در روسیه. هزاران طفل مهاجران از کشورهای آسیای مرکزی در روسیه منتظرند که تا هفته آینده آنها را به مکتب قبول میکنند و بچه ها به درس ادامه میدهند. ولی آرزوی بسیاری از آنها شاید عملی نشود و پشت در بمانند، زیرا مکتب های روسیه دیگر به سختی فرزندان مهاجران را قبول میکنند. گزارش همکاران ما از بخش مهاجرت را طاهری سفر تقدیم میکند. وقتی به مکتب عریضه می‌دهی یک روز نگذشته پاسخی رد می‌آید. ونیرا مهاجر قرغیز چند سال است که می‌خواهد پسرش را به مکتب بدهد. او باید صنف 4 رود ولی هر سال با درخواست ونیرا از مکتب پاسخی رد می‌آید. سال دوم است که فرزندم را به مکتب قبول نمی‌کنند. دختر خردیم امسال صنف 1 می‌رود. همه سندهای او درستند. ونیرا تمام سندهای ضروری برای مکتب‌های روسیه را نشان می‌دهد. ترجمه شناسنامه‌ها، دفترچه طبی کودکان و غیره. با رعایت همه قاعده به مکتب عریضه پیشنهاد می‌کند ولی پاسخی رد می‌گیرد. سببش را هم نمی‌گویند. این مشکل ونیرا را دیگر مهاجران هم دارند و از تمام کشورهای آسیای مرکزی از جمله تاجیکستان و قزاقستان. مرال شهروند قزاقستان حالا به درخواست نوبتیش پاسخ مکتب را انتظار است. با من گشته و برگشته پاسخی رد می آید. پسر من باید صنف 4 رود. سپتامبر نزدیک است ولی من نمی توانم کودکم را به مکتب گذارم. اکثر مهاجران میگویند امکان برگردانیدن فرزندانشان برای تحصیل در وطن را ندارند. با گفته حقوق شناس میرلان توکتوبکوف که به مهاجران در روسیه کمک میکند، یک سبب قبول نشدن فرزندان مهاجران به مکتب بیگانه ستیزی است که در روسیه اوج گرفته است. از حکومت دستور دادند که فرزندان مهاجران نباید از 20% خوانندگان صنف یا تمام مکتب بیشتر باشند. بعضا مکتب‌ها با تکیه به همین دستور عریضه مهاجران را رد می‌کنند. بعضی از مهاجران بعد از سرگردانی‌های زیاد دیگر از فرستادن فرزندان خود به مکتب دست می‌کشیدند. بنابراین کودکان مهاجران اکثرا از برنامه‌های تعلیمی عقب می‌مانند. چون این حالت هم هست که دختر 13 ساله چندین سال از تحصیل دور مانده است. والدان چند بار تلاش کردند ولی موفق نشدند که او به مکتب رود. در نهایت به ما مراجعت نمودند. ما تمام کوشش را کردیم و توانستیم دختر 13 ساله را به صنف 2 شامل کنیم. در سفارت قرغیزستان در روسیه گفتند که یگان مراجعت درباره قبول نشدن کودکان به مکتب‌های روسی را به جواب نمی‌مانند. عین زمان به گفته دیپلمات‌ها چون این مراجعت‌ها زیاد نیست و مشکل هم در همه جا نیست. مشکل قبول کودکان در مکتب‌های روسیه را مهاجران تاجیک هم دارند. از این سبب بسیاری از مهاجران تاجیک مجبور می‌شوند فرزندانشان را دور از خود و در وطن در تربیت بیبی و بابا و یا خویشاوندان بگذارند. مسعود پزشکیان رئیس جمهور اصلاح طلب ایران روز 26 آگوست وکیل پارلمان عبدالکریم حسین زاده را معاون خود در امور رشد روستاها و منطقه‌های کم‌بزاعت تعیین کرد. حسین زاده عضو نخستین سنی مذهب حکومتی در ایران در 45 سال اخیر است. و برنامه اخباری آزادی اینجا به پایان رسید، ولی شما خبرهای نو و بیشتر را از وبسایت آزادی.org و صفحه‌های رادیو آزادی در فیسبوک، اینستاگرام، شبکه ایکس و تلگرام و تیک تاک و یوتیوب پیدا کنید. اگر شما هم خبری دارید به ما بفرستید. خدا نگهدار.